امروز میخوام در مورد یک دسر دارویی یا یک داروی دسری خیلی خوشمزه، خیلی قدیمی به نام جانکت رو بهتون معرفی کنم که ریشش به قرون وسطا در انگلستان برمیگرده. در گذشته این دسر یا میان وعده به عنوان یک غذای سالم، مغذی، مقوی خیلی محبوب بوده. برای غذای کودکان، شروع غذای کودکان، حتی در بیمارستان‌ها به بچه‌ها و سالمندان، مریض‌ها برای راحت تر هضم شدن غذا میدادن. جالبه که بدونید چون برای تهیه جانکت از شیر خام استفاده می شده، برای اطمینان از سلامت شیر خام خود بیمارستان دام داشته و کنترل و نظارت هم زیر نظر خودش بوده. ببینید که چقدر این میان وعده از نظر غذایی و دارویی مهم بوده. بعدها توی کشورهای دیگه مثل فرانسه و آمریکا هم خیلی محبوب میشه. حتی در آمریکا نوعی قرص به اسم جانکت رنت ساخته میشه که فرقش با قرص رنت معمولی، یعنی همون مایه پنیر، در دوز پایینش بوده، چون در جانکت لازم نیست که بخواد مثل پنیر لخت خیلی سفت باشه. متاسفانه این دسر با شروع جنگ جهانی اول و کمبود مواد غذایی و بعد هم فرایند پاستوریزه شدن شیر و از بین رفتن سیستم‌های تهیه شیر خام، کم کم این دسر خوشمزه و دارویی هم فراموش میشه. شاید شما در بیمارستان‌ها در اروپا که اینطور دیدید، در سینی غذا معمولاً یه دسر پودینگی وانیلی یا شکلاتی هم همراه غذا میذارن که یادآور همون دسر جانکت هستش، فقط با تفاوت زیاد. دیگه خبری از اون خواص مفید و تغذیه گذشته در پودینگ نیست. شاید براتون جالب باشه که بدونید وقتی حیوان جوان مثل بره یا گوساله از شیر مادر تغذیه میکنه، در واقع یک فرایند خاص در بدن اون شروع میشه. در معده حیوانات جوان آنزیمی به نام کیموزین وجود داره که باعث لخته شدن شیری که خورده میشه. وقتی بره یا گوساله شروع به حرکت میکنه، اینور و اونور میدوه، شیر لخته شده تیکه تیکه میشه، از هم جدا میشه. پروتئین کازئین و پروتئین وی از هم جدا میشه. اینجاست که فرایند هضم و جذب به طور موثرتری انجام میشه. مواد مغذی مثل ویتامین ها، پروتئین ها، مواد معدنی که در شیر وجود داره به راحتی جذب بدن حیوان میشه. درست همون فرایندی که برای درست کردن پنیر اتفاق میفته. ما به شیر آنزیم کیموزین اضافه میکنیم، شیر لخته میشه، با چاقو شیر رو میبریم، پروتئین کازئین از پروتئین وی جدا میشه. حالا فکرشو بکنید، ما یه لیوان شیر مینوشیم، روش هم یک قاشق از آنزیم شیردان گوسفند رو مینوشیم. چه اتفاقی در معده‌مون میفته؟ درست همون اتفاقی که در معده گوساله و گوسفند میفته. شیر لخته میشه، همین که حرکت میکنیم لخته ها از هم جدا میشن و بعد هم هضم و جذب مواد معدنی، ویتامین ها و پروتئین ها به بهترین نحو شکل میگیره. نمیدونم در مورد کپسول های کیموتریپسین چقدر میدونید. معمولاً به افرادی که مشکل هضم پروتئین ها رو دارن توصیه میشه. کپسول های کیموتریپسین از آنزیم های شیردان حیوانات استخراج میشه، یعنی همون آنزیم کیموزین شیردان گوسفند که بهتون آموزش دادم. آنزیم کیموتریپسین به صورت غیر فعال وارد بدن میشه. در روده کوچیک در یک پیاچه خاص قرار میگیره، فعال میشه. حالا جالبه که بدونید این کپسول ها قیمت های خیلی بالایی هم داره. حالا نسبت به این که چند تایی باشه در شیشه از 30 تا 60 یورو فروخته میشه. ببینید دوستان، قبل از شروع آموزش این نکته رو بگم که من نه یک پزشکم و نه قصد دارم نقش پزشک رو بازی کنم. در این کانال صرفاً
یک دستور تهیه مواد غذایی رو با شما به اشتراک میذارم که به طور طبیعی خاصیت‌های مفیدی برای بدن داره. این توضیحات صرفاً از تحقیقات و مطالعات خودم هستش و هیچ وقت نباید به عنوان توصیه پزشکی در نظر گرفته بشه. همونطور که همیشه میگم اگر علاقه‌مندید به فواید بیشتر و دقیق‌تر، توصیه میکنم که خودتون هم تحقیق کنید یا با پزشکتون مشورت کنید. هدف من فقط اینه که شما رو با این مواد غذایی آشنا کنم و اطلاعات کاربردی و مفیدی رو با شما به اشتراک بذارم. خب حالا بریم برای تهیه این دسر خوشمزه و مفید. اول اینکه تمام توضیحات، مواد لازم، مقدار، اندازه، نکته‌های مهم در قسمت توضیحات نوشته میشه. مثل همیشه این دسر رو به 2 صورت میتونیم درست کنیم. اگر شیر پاستوریزه شده باشه، برای اینکه دوباره باکتری ها و مخمرهای مفید رو به شیر برگردونیم و در واقع شیر مرده رو دوباره زنده کنیم، استارترهایی مثل ماست، کفیر، نوشیدنی تخمیری که بهتون آموزش دادم به شکل فعال شده رو به شیر اضافه میکنیم. 1 ساعت به شیر زمان میدیم تا کمی تخمیر بشه. اگرچه در اینجا هدف این نیست که یک تخمیر خیلی بزرگی انجام بشه، ما فقط میخوایم اون مواد مغذی رو به شیر مرده برگردونیم تا شیر مغذی بشه. بعد میذاریم 1 ساعت بمونه، شیر تخمیر بشه. بعد از اینکه تخمیر شد، آنزیم شیردان رو به شیر اضافه میکنیم. 1 ساعت دیگه میذاریم در جای گرم بمونه تا شیر لخته بشه و شکل بگیره. در روش دوم، شاید کسی خودش دام داره و میخواد از شیر خام استفاده کنه چون شیرش استاندارد بالا داره، یا اینکه از شیر خامی میخواد استفاده کنه که این شیر از مغازه تهیه میکنه ولی شیر خام استاندارد خیلی بالایی داره. حتی به شیر در این مواقع یک شناسنامه کوچیکی هم زده میشه که تمام اطلاعات مربوط به سلامتی دام رو روی اون کاغذ می نویسن. دیگه اون موقع به شیر هیچ استارتری اضافه نمیشه اگر که بخواد اون فرد این شیر رو به شکل خام استفاده کنه و پاستوریزه نکنه، چون که تمام میکروارگانیسم‌ها و آنزیم‌ها در شیر خام وجود داره و دیگه این که میشه گفت یه غذای کامله و هیچ غذای دیگه‌ای از این نظر و به این شکل نمیتونه کامل باشه. نکته دوم این که انگلیسی‌ها برای تهیه جانکت در شکل سنتی به شیر ادویه‌های خیلی زیادی میزنن، مثل دارچین، جوز هندی، هل، میخک و گلاب. چون که ارتباط انگلیس با هندوستان فقط در سیاست و تجارت که نبوده، در فرهنگ غذایی انگلیسی‌ها هم خیلی تأثیر گذاشته. من خودم بیشتر بدون ادویه ها درست میکنم. موقع خوردن ادویه رو اضافه میکنم، مخصوصا دارچین که خیلی دوست دارم. ولی در قسمت دوم فیلم بهتون نشون میدم که چطور جانکت رو با ادویه درست کنید. برای شیرینی جانکت من خودم به شیر در اول شیرینی اضافه نمی کنم، چون که قند شیر لاکتوز به اندازه کافی شیرین هستش. وقتی که به شیر ادویه اضافه میشه، طعم شیرینی به نظر من قوی تر هم میشه. حتی وقتی که ادویه هم داخل شیر ریخته نشه، این طعم شیرینی کاملا قابل احساسه. وقتی هم که دسر آماده شد، اگر که با مربا، شیره یا جگری بخواد سرو بشه، دیگه لازم به اضافه کردن شکر اضافه نیست، مگر اینکه بخواید با یه شکر خاص رژیمی درست کنید که خب اون موقع به شیر میتونید از همون ابتدا اضافه کنید. حالا در قدیم اگر کسی وضع مالی خوبی داشته میتونسته از شکر سفید استفاده کنه، چون اون موقع شکر سفید جزو کالاهای خیلی گرون قیمت و لوکس به حساب می اومده، وگرنه بیشتر از جگری که یک شکر طبیعی هستش که باز هم خود هندی‌ها تبحر زیادی در درست کردنش دارن استفاده می کردن، یا از عسل و مرباهای میوه‌ای. جگری از آب نیشکر به دست میاد، از گیاه نیشکر. آب گیاه نیشکر گرفته میشه و انقدر حرارت داده میشه تا آب نیشکر تبدیل به شیره میشه. شیره نیشکر که به همون شکل میشه ازش استفاده کرد، یا اینکه شیره
باز کمی حرارت داده میشه، هم زده میشه خیلی زیاد به شکل کارامل در میاد که باز به شکل جگری کاراملی ازش استفاده میشه، و یا اینکه بیشتر حرارت داده میشه و تبدیل به شکر جگری میشه. توضیحات اضافه نمیدم چون میخوام یک فیلم کامل در مورد انواع شکرها بسازم و یک فیلم در مورد انواع نمکها. برای همین توضیحات اضافه رو میذارم برای فیلمی که در آینده میخوام بسازم. حتی اگر هیچ چیز شیرینی، هیچ نوع ادویه‌ای به این دسر اضافه نکنید، باز هم یک طعم فوق‌العاده و کاملی داره. طعم شیرین و طبیعی شیر، لطافت و مخملی شدن لخته‌های شیر به قدری خوشمزه است که از کودکانی که تازه غذا رو میخوان شروع کنن تا بزرگترها همه عاشقش میشن. مادرهایی که میخوان به کودکشون غذای جامد بدن میتونن با همین دسر شروع کنم به عنوان غذا، چون که به تنهایی حاوی پروتئین ها، ویتامین ها و مواد معدنی و مغذی هستش. خیلی راحت هضم میشه و برای معده کوچیک کودکان خیلی مناسب هستش. فقط دقت کنم برای کودکان و بچه ها از شکر، ادویه های تند برای این غذا استفاده نکنن. برای داخل شیر اضافه نکنن شکر اضافه، چون که شیر گفتم خودش یه شیرینی خیلی خوبی داره، ولی میتونن به جاش با سبزیجات شیرین پخته شده مثل هویج و کدو حلوایی شروع کنن، یا حتی کمپوت میوه های نرم پخته شده. نمیخوان از کمپوت میوه استفاده کنن، میتونن با میوه خام گلابی شروع کنن. من خودم با گلابی شروع کردم. گلابی پکتین داره، شیرین، نرم، خوشمزه و هضم خیلی خوبی داره. ما خانوادگی این دسر رو به شکل گرم دوست داریم میل کنیم. منظورم از گرما بودن در دمای اتاق هستش. بلافاصله بعد از اینکه آماده شد خورده میشه، مگر اینکه اضافه بیاد داخل یخچال گذاشته میشه که باز هم خیلی خوشمزه است. شما هم میتونید گرم میل کنید، سردش رو میل کنید و ببینید که کدوم یکی رو بیشتر دوست دارید. بافت جانکت در دمای اتاق نرم و لطیفه. وقتی داخل یخچال میره بافت سفتری پیدا میکنه مثل تمام دسرهای شیری، ولی این به اون معنی نیستش که در دمای اتاق بافتش خیلی نرم باشه. بافت تمام جانکت هایی که در فیلم بهتون نشون دادم بافت دمای اتاق هستش و هنوز در داخل یخچال گذاشته نشده. معمولاً از پودر ادویه ها در این دسر استفاده میشه. به نظر من رنگ و طعم واقعی شیر باید غالب باشه، برای همین سعی نکنید از ادویه زیاد استفاده کنید، یا اینکه مثل من داخلی پارچه نخی یا کیسه نخی به شکل درسته ادویه ها رو تکه کنید داخل شیر بذارید. ادویه های مناسب این دسر میتونه چوب دارچین باشه، فرقی نمیکنه دارچین کاسیا یا سیلان باشه. معمولاً دارچین کاسیا در ایران بیشتر استفاده میشه. فقط به نظر من اگر از دارچین کاسیا استفاده کردید پوستش گرفته بشه خیلی بهتره. میخوام یک دارچین کمتر شناخته شده رو بهتون معرفی کنم به نام گل دارچین. گل دارچین غنچه میوه باز نشده درخت دارچین هستش. میتونه گل درخت کاسیا باشه یا درخت سیلان. عطر گل دارچین آدمو به یاد آدامسای دارچینی قدیمی میندازه. خیلی عطر لطیفی داره نسبت به دارچینای دیگه. متاسفانه من گل دارچین رو پودر کردم، نمیتونم به شکل واقعی بهتون نشون بدم، ولی خیلی شبیه به شکل سر میخک هستش.
سر میخک رو اگر بکنید، مخصوصا که یکم حالت کشیده تر داره، وقتی پود میشه رنگ قهوه‌ای خیلی خوش رنگی داره. من اسمش رو به انگلیسی و آلمانی در قسمت توضیحات می‌نویسم که اگر دوست داشتید تهیه کنید. وانیل، دانه تونکا، جوز هندی، هل، گلاب از انتخاب‌های خوبیه برای استفاده از این دسر. ولی به نظر خود من اگر بخوام از ادویه استفاده کنم، از هل، دارچین، جوز هندی و مقداری گلاب استفاده میکنم. بعد شیر رو روی حرارت اجاق میذارم، 36 تا 37 درجه سانتیگراد حرارت میدم. قبلا گفتم اگر از شیر پاستوریزه استفاده کردید، یک استارتر تخمیری به شیر اضافه میکنید. برای 1 لیتر شیر از نصف قاشق غذاخوری استارتر استفاده میکنید. میتونید حذف کنید اگر دوست نداشتید یا خواستید فوری این دسر رو درست کنید، میتونید این قسمت رو حذف کنید. هیچ اشکالی در تخمیر به وجود نمیاد. گفتم ما فقط برای این استارتر استفاده میکنیم که مواد مغذی شیر رو که از بین رفته دوباره به شیر برگردونیم. من از شیر خام استفاده کردم، استارتر استفاده نمی کنم و فقط شیر رو گرم میکنم. مایع شیردان رو اضافه میکنم و در یک جای گرم به مدت 1 ساعت نگه میدارم تا شیر لخته بشه. مثل همیشه از کیسه آب گرم و کلمن استفاده میکنم. هنوز هم هوا اینجا اونقدر گرم نشده که بخوام در دمای اتاق فقط با یک دستمال روش بندازم و بذارم تخمیر بشه. حالا اگر شما در جایی زندگی میکنید که هوا خیلی گرمه، میتونید این قسمت رو حذف کنید و از کلمن و کیسه آب گرم استفاده نکنید، چون میدونید وقتی خیلی محیط گرم میشه، معمولا حالا در پنیر یا در این دسر یه آبی، حتی در ماست یه آبی روی شیر میاد. هیچ اشکالی نداره، ولی خب چون این دسره ما نمیخوایم. در ماست یا پنیر اشکالی نداره، ولی برای دسر نمیخوایم که حالا خیلی آب اضافه روی شیر بیاد، پنیر لخته شده بیاد. پس باید یکم دقت کنید که بیش از اندازه گرم نباشه. مثلا وقتی من داخل کلمن گذاشتم، در کلمن رو یه مقدار باز گذاشتم که خیلی محیط گرم نشه. دوستان میخوام یک اشاره به دسر، بهتر بگم به دسر شیر لخته شده کوآهادا یا کوآخادا به معنی شیر لخته شده بکنم که در کشورهای اسپانیایی زبان و مکزیکی به عنوان یک دسر و یا میان وعده سنتی شناخته میشه که معمولاً با عسل، دارچین و گردو خورده میشه و به شکل سنتی هم در دیوانهای سفالی قهوه‌ای رنگ درست میشه که من هم چند تاشو در این دیوانها درست کردم. پس میبینید که شیر لخته شده فقط منحصر به یک کشور خاص نیست. من نمونه‌های خیلی زیادی حالا به شکل‌های مختلف با شیرهای مختلف در کشورهای مختلف مثل ترکیه، یونان، اسپانیا، پرتغال، قفقاز، بلغارستان، فرانسه دیدم. نوع فرانسوی که خیلی خوشمزه و کمی متفاوته رو هم بهتون در آینده آموزش میدم که با شیرهای مختلفی درست می شده، مثل شیر گاو، شیر گوسفند، بز، گاومیش. متاسفانه نوع واقعی، یعنی واقعی که فقط از شیر و آنزیم حیوانی و یا آنزیم گیاهی هستش، کاملا فراموش شده و حتی در سوپرمارکت ها مخصوصا در اسپانیا دیدم در قسمت یخچال در دیوانهای خیلی کوچیک و خوشگل سفالی این دسر رو به همراه دارچین و شکرم همراهش هست، ولی به قدری بیمزه و اصلا با طعم سنتیش خیلی فاصله داره. اونم به خاطر اینکه از آنزیم‌های میکروبی استفاده شاید میشه. در بیشتر کشورهای دیگه که اصلا به شکل پودینگ درست میشه. حالا در انگلیس دیگه اصلا اون نوع سنتیش فراموش شده. این دسرها جانکت با پودینگ، با یعنی نشاسته شکر و بعضی اوقات رنگ‌های رنگی مثل رنگ صورتی قرمز درست میشه که خیلی فاصله داره با جانکت واقعی. برای همین ما میتونیم دوباره این دسر رو به شکل سنتی خودمون در خونه هامون با یک شیر با کیفیت، با آنزیم با کیفیتی که بهتون آموزش دادم، این دسر خوشمزه رو درست کنیم
و از خوردنش در کنار عزیزانمون لذت ببریم. روی میز چند تا شیرینی گذاشتم که بهتون نشون بدم که میتونید به شکل زیباتر این دسر رو تزیین کنید. اینجا من از میوه‌های مختلف، از مربای سیب استفاده کردم. برای مربای سیب در تهیه‌اش از شکر سفید استفاده نشده. در آینده طرز تهیه مربای سیب بدون شکر سفید رو بهتون میدم. از شیره خرما استفاده کردم، از جگری یا همون کارامل نیشکر که گفتم فیلم کامل در مورد شکرهای مختلف رو در آینده براتون میذارم. پودر دارچین و یا پودر گل دارچین این دسر رو کامل میکنه، ولی توصیه من اینه که برای اولین بار بدون شیرینی، بدون دارچین این دسر رو امتحان کنید که لذت طعم واقعیش رو ببرید. بعد میتونید با اون چیزایی که دوست دارید این دسر رو میل کنید. و دیگه این که سعی نکنید این دسر رو با میوه یا دارچین تزیین کنید و بعد داخل یخچال بذارید که خنک بشه. این یک دسر نشاسته ای یا آردی نیست. میتونید با این کار سطح دسر رو خراب کنید. پس بهتره اینی که در ظرفی که دسر رو گذاشتید به همون شکل با یک پلاستیک، با یک فویل روکش غذا ببندید اون ظرف رو، بذارید داخل یخچال که میدونید دسرهای شیری خیلی راحت و سریع بوی یخچال رو جذب میکنن. با این کار دسر روکش میشه و دیگه بوی یخچال جذب نمیشه و هر وقت که خواستید این دسر رو میل کنید همون موقع میتونید با دارچین، با میوه یا شیره تزیینش کنید. خب این بود آموزش امروز من، دسر جانکت و یا شیر لخته شده. تا بعد دوستان.